سلام به شما که دنبال درک عمیق‌تر هستید. امروز می‌خوایم نگاهی بندازیم به فصل 4 کتاب منشأ آدم نوشته سید محمد حسینی. عنوانش هست عرفان، یگانه حقیقت. سلام. بله، فصلی که ایده های خیلی متفاوتی رو مطرح میکنه. دقیقاً. نویسنده اینجا یه ادعای خیلی جسورانه داره. میگه هم دین و هم بیخدایی جفتشون روی ایمان به نادیده ها بنا شدن. درسته، و در مقابل عرفان رو معرفی میکنه به عنوان تنها راه حقیقی، راهی که اساسش دیدن هست. دیدن مستقیم. هدف ما هم اینه که ببینیم این دیدگاه دقیقاً چیه و چه حرفی برای شما داره. آماده اید که این متن رو با هم یه جورایی بشکافیم؟ حتماً. نکته اصلی که نویسنده روش خیلی تاکید داره اینه که عرفان اونجور که اون تعریف میکنه اساساً با دین فرق میکنه. مسیر شناختش هم کاملا متفاوته. یعنی میگه شناخت واقعی فقط با مشاهده مستقیم شروع میشه. بله. بیایید ببینیم چطور این ایده رو باز میکنه. خب پس قدم اول، عرفان مساویست با شناخت از طریق دیدن. خیلی سریع هم میگه اگه ادیان میگن خدا دیدنی نیست، پس درک درستی از عرفان ندارن. دقیقاً. عرفان یعنی دیدن همین واقعیتی که الان پیش روی ماست. برای روشن شدن موضوع هم یه مثال ساده میزنه. مثال درخت. آره، شما از دور یه چیزی میبینی، یه سیاهی. نزدیک میشی میفهمی درخته. بعد بازم نزدیکتر میشی، میوه‌شو میبینی، شاید بچشی، شناختت کامل میشه. همین منطق رو تعمیم میده به دیندار و بی خدا. میگه اول باید اون مرکز سوغل باورتون رو ببینید، حالا چه خدا باشه چه بیگ بنگ، بعد حرکت کنید. جالبه که انتقادش فقط به دین نیستا، یعنی سیستم علمی و آموزشی مدرن رو هم میبره زیر سوال. بله دقیقاً. میگه هر دوتاشون، یعنی هم دین هم علم، یه سری مفاهیمی رو که کسی مستقیما ندیده از بچگی میکنن تو ذهن ما. مثل بت‌های ذهنی عمل میکنن به قول خودش. این خب ادعای بزرگیه که هر دو سیستم رو اینجوری کنار هم میذاره. بعد نویسنده میاد توضیح بده که این شناخت عرفانی چطور اصلا شروع میشه. شرط اولش رو چی میدونه؟ دیدن، همون دیدن. مثل آدم تشنه تا چاه آب رو نبینه اصلا انگیزه‌ای نداره که راه بیفته سمتش. یا اون مثال بامزه خواستگاری که میگه مادر به پسرش میگه برو عاشق دختریشو که نه دیدیش نه میدونی کیه. دقیقاً. میگه ادیان یه همچین کاری میکنن. میگن اول ایمان بیار، بعدن شاید یه چیزی دیدی. پس تفاوت کلیدی که نویسنده روش مانور میده اینه: توی این نگاه عرفانی خدا یا اون حقیقت نهایی دیدنیه، با همین حواس ظاهری هم قابل درکه. و شناخت بعد از دیدن میاد، نه قبلش. خب اینجا یه سوال پیش میاد: اگه دیدنیه چرا همه نمیبیننش؟ آها، اینجا بحث یکم پیچیده تر میشه. نویسنده میگه یکی از چالش‌های ادیان ایجاد جدایی بین خالق و مخلوق هست. این جدایی باعث چی میشه؟ باعث ایجاد یه عالم واسطه میشه. یعنی یه سری افراد یا مفاهیم میان بین مردم و اون حقیقت نهایی. مثل پیامبران، روحانیون. بله، یا تو سیستم مدرن مثلا اساتید دانشگاه، متخصص ها. این واسطه ها میشن رابط. نویسنده به این میگه کثرت وجود و معتقد این سیستم ها گاهی برای کنترل استفاده میشن. اون مقایسش بین سیستم دینی و علمیش هم خیلی جالبه. ترس از گناه در مقابل ترس از امتحان، نظری دادن در برابر شهریه دانشگاه. انگار هر دو رو ساختارهایی میبینه که جلوی دیدن مستقیم حقیقت رو میگیرن. خب حالا میرسیم به اون مدل جایگزینی که خودش ارائه میده، اون مفهوم هو. بله، هو رو معرفی میکنه به عنوان اون اصل نادیدنی، مطلق، غیر قابل درک، مثل یه اقیانوس بی نهایت. ولی نکته کلیدیش اینه که میگه هو مستقیما خلق نمیکنه. درسته؟ دقیقاً، چون ذاتش فراتر از این چیزاست، فراتر از خلق کردن، احساسات داشتن. پس جهان چطوری به وجود اومده؟ اینجا شکم کیچ کننده نیست؟ چرا هست؟ نویسنده میگه هو یه موجودی رو خلق کرده به اسم صوفیسم یا انسان کامل. صوفیسم، انسان کامل، این همون چیزیه که بهش مسیح یا مهدی هم گفته شده؟ طبق گفته متن بله. این صوفیسم میشه خالق اصلی جهان
و برخلاف هو این یکی دیدنی و قابل درکه. پس هو مثل آب، صوفیسم مثل خاک حاصلخیز؟ یه همچین چیزی. صوفیسم از جنس خود هو هست، مثل یه قطره از دریا و برای همین قدرت خلق کردن داره. چرا اصلا این واسطه لازمه؟ چرا هو خودش مستقیم وارد عمل نمیشه؟ چون نویسنده معتقد مخلوقات تحمل ارتباط مستقیم با هو رو ندارن. انگار یه لامپ کوچیک رو مستقیم بزنی به برق فشار قوی میسوزه. آره. صوفیسم مثل یه آداپتور عمل میکنه. این انرژی رو قابل دریافت میکنه برای ما. پس هدف عرفان توی این دیدگاه شناختن همین صوفیسم است، نه هو. دقیقاً. چون هو که قابل شناخت نیست. هدف شناختن همین خالق دیدنی و واسطه است. خیلی خوب. پس چطور میشه این صوفیس یا خالق دیدنی رو شناخت؟ راهش چیه؟ اینجا میرسیم به اون مفهوم کلیدی بلوغ فکری. بلوغ فکری؟ بله. نویسنده مقایسه میکنه با بلوغ جسمی. میگه همونطور که درک مسائل جنسی نیاز به بلوغ جسمی داره، درک حقیقت معنوی و دیدن اون صوفیسم هم نیاز به بلوغ فکری داره. دقیقاً. تا به این بلوغ نرسی، حتی اگه پتانسیلش درونت باشه، نمیتونی اون حقیقت رو ببینی یا جاذبه‌شو حس کنی. پس این بلوغ فکری انگار کلید ورود به این نوع شناخت عرفانیه. جالبه. و نویسنده میگه ادیان چیکار کردن؟ اومدن هو که نادیدنیه و صوفیسم که دیدنیه رو یکی کردن. و یه خدایی ساختن که هم دوره هم نزدیکه، میشه پرستیدش ولی نمیشه دیدش. بله. و رسیدن به این بلوغ فکری طبق این متن شما رو با سوالای خیلی اساسی روبرو میکنه. سوال در مورد خودمون، در مورد جهان. سوالهایی مثل این که آیا من واقعا انسانم؟ یا آیا به شناخت حقیقی رسیدم؟ نجات پیدا کردم؟ خب، بسیار خوب. بیاید یه جمع‌بندی بکنیم. این فصل از منشأ آدم یه دیدگاه خیلی میشه گفت رادیکال ارائه میده. بله. عرفان یعنی شناخت مستقیم از طریق دیدن، کاملا در تقابل با دین و بیخدایی که روی نادیده ها بنا شدن. و توی این دیدگاه هو اون اصل نادیدنیه و صوفیسم یا انسان کامل اون خالق دیدنی و واسطیه که هدف شناخت قرار میگیره. و کلید رسیدن به این شناخت هم چیزیه که نویسنده اسمشو گذاشته بلوغ فکری. و در نهایت نویسنده انگار شما رو جلوی یه انتخاب میذاره. میگه اگه وارد این مسیر فکری بشید، وارد یه چیزی میشید که خودش اسمشو گذاشته باطلاق تفکری. جایی که باید با عمیق‌ترین سوالای وجودی دست و پنجه نرم کنید. پس سوالی که برای شما باقی میمونه اینه: آیا حاضرید وارد این، به قول نویسنده، باطلاق تفکری بشید و با این چالش ها روبرو بشید؟ دنبال اون دیدن برید، یا ترجیح میدید توی همون مسیرهای شناخته شده قبلی بمونید؟ این متن بیش از هر چیز دیگه یه دعوت به فکر کردنه. فکر کردن درباره خود فهمیدن. ممنون از همراهی شما. تا کاوش بعدی در دنیای ایده ها.